رفقا سلام. بعضی از ایرادات وجود داره که ممکن در دستگاه دیاگ خطایی ثبت نشه، یا اگر هم خطایی ثبت بشه ایرادات مربوط به اون خطا نیست. در این مواقع شما باید قبل از هر گونه اقدامی مثل ریمپ یا تعویض اون قطعه دانلود اصلاحیه رو چک کنید. توی این ویدیو قرار با هم دیگه تمامی مواردی که مربوط به ایراد دانلود، ایراد و اصلاحیه هایی هستش که در توسط خود کارخونه اعلام میشه رو بررسی کنیم که بیشتر مربوط به خودروهای مدل 98 تا 1403 هست. اولین ایراد مربوط به خودروهای دنا و سورن با ECU EZU هستش. در این خودروها خطای سنسور میلسوپاپ درک میشه که ایراد نه مربوط به سنسور میلسوپاپ هستش، نه سیستم CVT و نه حتی شیر OCD. هیچ کدوم از این قطعات خراب نیستش و با دانلود اصلاحیه برطرف میشه. اگر خودرویی داشتید که همچین ایرادی داشته، قبل از هر چیز دانلود اصلاحیه اون رو چک. در 206 با ECU غرب استیل تیپ 25 تعداد زیادی خطای سنسور اکسیژن به وجود میاد، مثلا گرمکن سنسور اکسیژن، عملکرد سنسور اکسیژن، بازی پایین سنسور اکسیژن و خطای اینچنینی که با همدیگه این چند تا خطا وجود میاد. در این موارد هم سنسور اکسیژن خراب نیست و با دانلود اصلاحیه این ایراد برطرف میشه. در خودروهایی که موتور EF روی اون هستش و ECU اونها کروز هستش، خطای عیب مکانیکی سیستم CVT میده که نه دنده تریگر خرابه، نه چرخ دنده های CVT، نه شیر OCD و این به این دلیله که برنامه این ECU تمام این موارد رو با هم انطباق نمیده و با دانلود اصلاحیه این مشکل برطرف. در 206 و 207 با ECU غرب استیل خطای ناک وجود میاد و ممکن در دستگاه دیاگ خطای ناک ثبت بشه، عدم فیلر سوپاپا ثبت بشه، کمپرس پایین موتور مشاهده بشه که این موارد به دلیل خرابی قطعه نیست و اگر موتور کارکرد صحیحی داشت بدونید که هیچ کدوم از این موارد خراب نیست و با دانلود اصلاحیه این مشکل برطرف. خودروی 207 با ECU کزنس یک ایرادی وجود داره که نه خطایی به وجود میاد، نه قطعه خراب، ماشین هم داره درست کار میکنه. اون همینی که در حالت درجا خودرو خام میشه. یعنی اگر خودروی 207 داشتی که ECU کزنس روی اون هستش و بدون هیچ گونه مشکلی هستش، هیچ گونه خطایی هم در دستگاه دیاگ ثبت نمیشه، اما در حالت درجا به یک بار خاموش میشه، اون هم به دلیل برنامه نادرست و در واقع منطبق نبودن برنامه اون هستش که با دانلود اصلاحیه این مشکل هم برطرف. همچنین در ششمین مورد اینه که در 206 و 207 با ECU EZU هم در حالت درجا خاموش میشه، مخصوصا وقتی موتور گرمه. یعنی اگر همچین مورد دیدید بدونید که مشکل از برنامه اون هست که با دانلود اصلاحیه برطرف میشه. در خودروی دنا با ECU S2 این خودرو خطای مخلوط سوخت هوا رو میده، یعنی نامناسب بودن مخلوط سوخت هوا هست. در این مورد هم شما باید برنامه ECU رو با آخرین ورژن در واقع این ECU آپدیت کنید و مشکل حل میشه. یک ایراد جالب هم از در دنای اتوماتیک با ECU AECS، در این مواقع زمانی که کولر میگیری ترمز ماشین چوب میشه و در زمان کولر گرفتن ترمز مشکل پیدا میکنه. ضمن که در برخی مواقع هم زمانی که خودرو رو روشن میکنید، قبل از روشن کردن فن دور تند کار میکنه، یعنی سویچی که باز میکنید، و زمانی که موتور روشن میشه فن دور تند قطع میشه، یعنی به حالت عادی برمیگرده. این هم با دانلود اصلاحیه مشکل حل. در دنای اکوماکس، سیستم مالتیپلکس اون اکوماکس هستش، با ECU 749 آمپر بنزین به درستی مقدار بنزین رو نمایش نمیده و باید ICN یا پشت آمپر این خودرو آپدیت بشه و به آخرین ورژن اون آپدیت بشه تا مشکل حل بشه. دهمین مورد در سمند EF7 با ECU زیمنس دور موتور تا یک مدت بالای 3000 میمونه، بعد میاد پایین. همچنین ممکنه دیر روشن بشه، در زمانی که استارت میزنید دیر روشن بشه و همچنین در حالت شتابگیری کپ کنه خودرو. این هم نیاز به آپدیت و دانلود اصلاحیه داره. ضمن که در سمندهای EF7 با ECU بوش 749 مقدار بنزین و گاز پشت آمپر درست نمایش داده نمیده در خودروهایی که مالتیپلکس نیست. این ایراد هم با دانلود اصلاحیه برای این ECU قابل حل هست. 12مین مورد در 206 207 با رانا با ECU غرب استیل
خطای مقدار سنسور اکسیژن ثبت میشه و سنسور اکسیژن در مقدار غنی اون، یعنی بین 45 صدم تا 9 دهم ثابت میمونه که در واقع این حالت وجود نداره در خودرو داره به حالت عادی کار میکنه و این خطای کاذب هستش و شما با دانلود اصلاحیه اون رو میتونید اون مشکل رو حل. 13 در EF7 با ECU EZU خطای گرمکن سنسور اکسیژن اول یا دوم میده که با دانلود اصلاحیه حل میشه. همچنین در دنا با ECU ACES یک سری مشکلات هستش و ممکنه خطایی هم در دستگاه ثبت نشه. اون هم اینه که مصرف سوخت بالا میره، با بنزین یورو 2 خودرو بد کار میکنه، در ترافیک در زمان کولر گرفتن به یک باره کمپرسور قطع میشه، کمپرسور کولر، و همچنین در ترافیک ها در زمان شروع حرکت خودرو به یک باره خاموش میشه. اینها همه ایرادات نرم افزاری هست و با دانلود اصلاحی این مشکل حل میشه. 15مین مورد در سورن با ECU IP16 آمپر بنزین در زمان باز کردن روشن در یک جا قرار داره و وقتی میبندیم دوباره باز میکنیم در یک جای دیگه قرار میگیره. این یک ایراد جالبیه. در دستگاه دیاگ هم خطای نشون نمیده و شما باید با آپدیت برنامه ECU این مشکل رو حل کنید. همچنین در دنا و سورن با ECU IP16 خطای در واقع کوئل ثبت میشه و اگر کوئل ایرادی نداره، یعنی کوئل ها رو بررسی میکنید، اگر ایراد نداشته باشه با آپدیت ورژن جدید ECU این مشکل حل میشه. 17مین مورد در سمند EF7 دوگانه سوز یک خطایی ثبت میشه به نام راندمان پایین کاتالیست. اگر خودرو کیلومتر کمی داره، یعنی کارکرد بالایی نداره و کاتالیست سالمه، بدونید که این ایراد از برنامه ECU هست و باید آپدیت بشه. 18مین مورد در پارس و 405 با ECU SSAT خطای سنسور میلسوپاپ میده. البته در خیلی از مواقع واقعا سنسور میلسوپاپ خراب میشه و اگر از نوع سنسور میلسوپاپ رو تعویض کردید، همون از نوع SSAT بود، یعنی شما باید سنسور میلسوپاپ رو حتما از مدل SSAT انتخاب کنید. باز همین خطا تعویض کرده، باز همین خطا در دستگاه ثبت شد. این به دلیل در واقع آپدیت نبودن برنامه ECU هستش و با دانلود اصلاحیه این مشکل هم برطرف. 19مین مورد در رانا و 206 فاز 1 کیلومتر پشت آمپر به یک بار تغییر پیدا میکنه. مثلا وقتی خودرو روشن کیلومتر کارکرد خودرو منظورم 80000 کیلومتر نشون داده میشه، وقتی میبندید و سوئیچ ها باز میکنید به یک بار 200000 کیلومتر نشون داده میشه. در این مورد هم باید نود پشت آمپر یا ICN بروزرسانی بشه. در 20مین مورد خودرو 206 و 207 فرانسوی با دریچه گاز پلاستیکی. در این خودروها خطای دریچه گاز ثبت میشه یا تحریک نبودن دریچه گاز که این هم با بروزرسانی و دانلود اصلاحیه این مشکل برطرف میشه. همچنین در دنا با ECU S2 خطای مخلوط سوخت و هوا رو میده. ببینید ECU S2 و کزنس ECU های یورو 5 هستن و با بنزین ما سازگاری ندارن و حتما باید دانلود اصلاحیه صورت بگیره. در 22مین مورد خودرو تیبا با ECU زیمن در حالت سرد خودرو روشن نمیشه. هیچ خطایی هم ثبت نیست در دستگاه دیگر. در این مدل خودرو و با این ECU باید برنامه اصلاحی کولد استارت یا استارت سرد در واقع بروزرسانی بشه و این مشکل حل میشه. یک ایراد دیگه هستش در خودروهای 206 و 207 با ECU بوش 744 و 745. در این خودروها زمانی که کولر را میگیرید ترمز صفر میشه، اما دلیل اون این است که زاویه دریچه گاز تنظیم نیست. یعنی زمانی که شما کولر میگیرید زاویه دریچه گاز بیشتر میشه برای جبران بار موتور، در این زمان خلای مانیفولد کم میشه و در واقع اون حالتی که خلایی که نیاز برای بوستر ترمز از بین میره که این حالت رو شما باید با برنامه‌ریزی و بروزرسانی مجدد و دانلود اصلاحیه حل. 24مین مورد هم در خودروی نیسان زامیال هستش که خطای عدم احتراق ناقص یا میسفایر میندازه روی دستگاه دیاگ. اون به دلیل اینکه میزان فیلر خودرو با فیلر استاندارد خودرو یکسان نیست. در اکثر مواقع نیاز به فیلرگیری دارید، اما اگر فیلرها مناسب هستش با دانلود اصلاحیه و دانلود برنامه اون میتونید این مشکل رو برطرف کنید.
و 25مین مورد، در اکثر خودروها و اکثر ECU ها، تیوا، پراید، دنا، تارا و اکثر خودروها عدم نمایش صحیح بنزین رو در پشت آمپر داریم که این به دلیل وجود عیب در پشت آمپر و شبکه پشت آمپر هستش و شما با دانلود اصلاحیه گیج، یعنی به نام اصلاحیه گیج هستش، دانلود بزنید و این مشکل رو برطرف. خب دوستان، این هم از در واقع مشکلات نرم افزاری خودرو. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. دقت کنید که در همه این موارد قبل از هر چیزی اطلاعات رو از راننده بگیرید. مثلا اگر میگه پشت آمپر بنزین را به صورت صحیح نمایش نمیده، شما باید دقت کنید که آیا در واقع این راننده گیج عوض کرده، گیج شناور بنزین عوض کرده، چه کارهایی انجام داده و همچنین دانلود اصلاحی اون رو چک کنید، ببینید اصلاحی مربوط به گیج در این خودرو انجام شده یا نه. در اون صورت حتما با یک دانلود این مشکل حل میشه. این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید. هر سوالی هم در این زمینه دارید برای من کامنت کنید. موفق و مؤید و پیروز باشید.